اینجا رایتینگ هستن. در بخش رایتینگ اینجا آرتیکلی که شما در وبسایت پخش میکنین به شکل دیفالت یک کاتگوری را باید در خود اختصاص بده. بدون از اینکه در یک کاتگوری باشه شما نمیتونین آرتیکلایتون رو پابلش کنین که اصلا هیچ کاتگوری نداشته باشه. باید یک بخش از خود داشته باشه، یا جنرال یا پروگرامینگ یک کاتگوری به شکل دیفالت اینجا چوز می باشه. ما به شکل دیفالت اینجا جنرال هستم. یه فرمت یا نوعیت استایل اونم پست که از قبل انتخاب شده است استاندارد باشه. اگر شما یک ایمیج رو در وبسایت پخش میکنین از نوع آرتیکل شما باید ایمیج باشه. ویدیو اگر باشه اینجا ویدیو باشه، اما به شکل استاندارد به شکل عادی از نوع استاندارد هستن. اینجا پست یا ایمیل هست. شما از روی نمی تایتل شاید و مفهوم از این رسیده باشین که از طریق پاپ تری هست. پاپ تری کجا شد پاپ تری؟ اینجا اینجا پاپ تری پست آفیس پروتکل هست، ورژن 3 هست. شما میتونید از طریق ایمیل داخل وبسایتتون پست هایتون رو پابلش کنین و اصلا به این میتود بر شما توصیه نمی شود که آرتیکل هایتون رو پابلش کنین، اصلا خودش یک درد سر است. و اینجا منم دیفالت دایرکتوری که از طریق میل سرور را پابلش میکنین. خب را باز سیف میکنین. اینجا بخش ریدینگ هست که خیلی مهم است. اینجا هوم پیج یا اونمون مسیری که یک نفر داخل وبسایت شما میایه. مثلا من داخل اینجا دانشگاه میایم، اولین صفحه که اینجا میایه یک به نام هوم پیج یاد میشود. اینجا هوم پیج دانشگاه چی هست؟ لاتست پست هست. لاتست پست هست و من میتونم میره یک استاتیک پیج بگیرم. هوم پیج میخوایم سامپل پیج باشه و پست پیج هم یک پیج اگر برای پست ها کرییت کرده باشم میتونم پست پیج پست ها رو از اینجا انتخاب کنم. باز هر وقتی که یک نفر داخل وبسایت من میشه، مثلا کانتکت از را اینجا هوم پیج گرفته باشم، اولا بخش کانتکت از بر من نشان داده می شود و پست پیج هم به نام بلاگ اگر یک پیج دیگر اگر اینجا داشته باشم اینجا میتونم از طریق کلیک کردن بالای مینوی بلاگ به این مسیر به پست های آرتیکل های من بیاین. اینجا بلاگ پیج شو اتماس گفته که چند پست را داخل صفحه اصلی نشان بدهد. اینجا به شکل دیفالت 10 است. شما میتونید تا 13 14 الی 15 پست اینجا در صفحه اول نشان بدین که مناسب است. من از 15 زیاد باز خوب نیست. اینجا syndication feed show the most recent است برای RSS یا کسایی که از طریق RSS ریدر فید ریدر RSS وبسایت شما را اکسس میکنن، بلاگ پست های شما را اکسس میکنن. آنها چند پست چند آیتم را شما میخواهید برایشان نشان داده شود. البته در این وقتا هم زیاد وبسایت ها از طریق RSS دارند و ما در وبسایت دانشگاه تا فعلا ندارم، فعال نکردیم و شما هم فعلا ضرر نیست که از RSS ها استفاده کنین و این بر RSS هست. کسایی که از فید ریدر آرتیکل های وبسایت شما را از طریق کامپیوتر اکسس میکنن و برایشان این عمیق آیتم را نشان بدهد، یعنی ریسنت از آیتم های ریسنت. خب این پست ها هست. به شکل چه رقم پست ها را برای کسایی که از طریق RSS پست های شما را میخونن نشان بده. فول تکست باشه، این سمری باشه. سمری که تا 55 کلمه خلاصه نشان میدهد. وقتی که رید مور یا بالای پست کلیک میکنه باز تمام کانتنت چی میکنه نشان میده. اینجا سرچ انجین ویزیبیلیتی است که خیلی مهم است. ایره هرگز تک مارک نزنین که ایره اگر discourage search engines from indexing the site اگر فعال باشه اصلا وبسایت شما 10,000 20,000 هم اگر اودینس داشته باشه اصلا گوگل و دیگه وب سرچ انجین ها وبسایت شما را نمیاره، چون که شما میگین که اجازه نمیدین که اونا وبسایت شما را از طریق سرچ ایندکس کنن و اکسس داشته باشین و ایره شما غیر فعال داشته باشین.
تا اجازه بدین که وبسایت شما ایندکس شود و از طریق سرچ انجین ها پیدا